سلام دوستای گلم. امروز اومدم تا یه کاپکیک شکلاتی 3 سوته و بی نهایت خوشبافت و خوشمزه رو یادتون بدم. اونقدر طرز تهیه‌اش راحته که هوس میکنین الان پاشین و درستش کنین. اولین کار تمام مواد خشک رو مخلوط میکنیم، یعنی روی 300 گرم یا 2 پیمونه آرد کیک 40 گرم یا نصف پیمونه پودر کاکائوی تیره رنگ رو میریزیم. بعد 2 قاشق چایخوری بیکینگ پودر، نصف قاشق چایخوری جوش شیرین که اصلا حذفش نکنید. بعد 1/4 قاشق چایخوری نمک، 1/4 قاشق چایخوری وانیل، 210 گرم یا 1 پیمونه شکر رو اضافه میکنیم. مواد رو یکم مخلوط میکنیم. برای قوی تر شدن طعمش 1 قاشق سوپخوری نسکافه هم اضافه میکنیم. بعد تمام مواد رو یک بار الک میکنیم. حالا وسطش رو باز میکنیم. 100 گرم یا نصف پیمونه روغن مایه میریزیم. بعد 220 گرم یا 1 پیمونه شیر داغ اضافه میکنیم. بعدم که 120 گرم یا نصف پیمونه آب داغ اضافه میکنیم. بعدم آروم که بیرون نپاشه مخلوط میکنیم. بعد 2 تا تخم مرغ رو با چنگال یکم میزنیم تا باز بشه و به مواد اضافه میکنیم. حالا مجدد همه رو با ویسک مخلوط میکنیم تا جایی که مواد کاملا یک دست و صاف بشه. خیلی هم نیاز به هم زدن نداره. میبینین که مواد خیلی غلیظ نیست و به این صورته. برای ریختن داخل کپسول بهتر مواد رو داخل قیف یک بار مصرف بریزیم. از اون طرف داخل کپسول کاپکیک رو با قلممو یا اسپری روغن یکم چرب میکنیم. بعد کمی بیشتر از نصف کپسول ها رو مواد میریزیم ولی اصلا پرش نمیکنیم. اگر قالبتون مثل من 12 تا جای کاپکیک داشته باشه میتونین داخل 4-5 تا کپسول دیگه مواد بریزین. من اینجا داخل کپسولای مافین میریزم که محکم ترن و نیاز به قالب ندارن. فرتون از قبل حتما گرم کرده باشین. اگر فر برقی بود 155 درجه، اگر گازی بود 170 درجه مناسبه و به مدت 25 الی 30 دقیقه پخته میشه. بیش از تایمی که گفتم داخل فر نمونه تا رطوبتش حفظ بشه. اگر حرفه‌ای تر باشین که با دست زدن روی کیک متوجه میشین کاملا داخلش پخته. اگر نه با یک خلال چوبی هم میتونین اینو امتحان کنین. من اینجا 2 رنگ شکلات هم ذوب کردم و با چند تا دونه ترافل تزیین کردم. میتونینم فقط از شکلات تلخ استفاده کنین. حتما این کاپکیک رو درست کنین. مطمئنم عاشقش میشین. دوستان 1-2 قسمت بعدی رو اختصاص دادم به پاسخگویی به سوالاتتون. سوالاتی که بیشتر در مورد کیک های تولده، اینکه داخل چه قالبی کیک چند تخم مرغی رو میتونیم درست کنیم و اینکه حالا خامه چقدر مصرف میشه برای فیلینگ یا برای کاور کیک. حتما آموزش ها رو دنبال کنین و ما رو به دوستانتون معرفی کنین. خیلی عزیزین، مراقب خودتون باشین. تا یه قسمت دیگه باهاتون خداحافظی میکنم. خدا نگهدار.